بچه ها فصل سرماخوردگیه. حالا البته که این ویدیو رو من کی پست میکنم، تابستونه یا به پاییز میرسونمش، این دیگه بحثش جداست. و در نظر بگیر که فصل مریضیه. بیا چند تا چیز بهت یاد بدم. ببین وقتی که آبریزش بینی داری میشه رانی نوز، وقتی که بینیت کیپه میشه stuffy nose، وقتی گلوت درد میکنه میشه sore throat، وقتی چشات حالت اشک‌تور داره به خاطر آلرژی یا سرماخوردگی میشه watery eyes. بعد بینیشو آدم تمیز کنه یا به قول معروف فین کنه میشه blow your nose. حالا تو به من اینو بگو که این جمله به نظر درسته یا نه. توی کپشن گذاشتم، انتخاب کن که درسته یا غلطه. Stop sniffling and blow your nose and follow for more.